دیرین دیرین. چی هست ری؟ میخوایی نصیحتم کنی سیگار نکشم؟ نه قبلا این نصیحت رو نمودم فایده نداشت. راحت باش. پس میخوایی نصیحتم کنی وقتم رو بیهوده هدر بدم؟ نه آن رو هم قبلا گفتم فایده نداشت. بکش ای بابا، نکند میخوایی نصیحتم کنی لااقل سیگار ساخت داخل بکشم؟ نه سیگار ساخت داخلم ضرر دارد. بفرما، یه سیگار آمدیم بکشیم کوفت و زهر مار ما شد. چه میگویی؟ خاموش بود؟ نمیدانم. پس بدون آگاه باش که هیچگاه سیگار روشن را در سطل زباله مینداز، موجب آتش سوزی میگردد. بابا زحمت کشای آتش نشانی سال گذشته 7000 سطل زباله رو فقط به خاطر ته سیگار روشن اطفای حریق کردن. بیا چند دفعه گفتم نصیحتت رو بگو، میمردی همان اول بگویی.